حاج قاسم تولیستم بی تو، من پلشتم فاشیستم بی تو، کله و پاچه نیستم بی تو، گاو پرواره چند لحظه پیش. بیت عظما پر از سپاهی بود، شکمی از عزا در آوردند. مغزهای بسیجی آگندی تا از طویله آوردند. تازه فهمیدند قابلمه ها ریش عظما چقدر می ارزد. کاش می شد تمام هستی من صرف کز دادن شدید ریش. شد فراموش آنچه سابیدی ولایت را به کشک، آنکه با خرناز قمپز در کند والا خر است. آفرین آفرین آفرین، چه خوب چه خوب. قصه ها را یکی یکی خوردند، آخر ماجرا دو در کردند. زورکی گریه کن جلو دوربین، تا سپاه و بسیج خر گردند. چقدر حال خودم را خراب میبینم، لحافهای زخیمی بکش سرت عظما. چه خوکها که در این منجلاب میبینم. مجلس شعرت عزی بوی کثافت میدهد، عشقم این جان است، این گوساله ها را از کجا برده ای؟ خیلی تشکر میکنم. شاعران زیادی در جمع ما حاضرند که شعر نخواندند، اما زمان سپری شده و انشاءالله در آقای فردوسی بگید بخونن. بله بله. آقای فردوسی. سیرابی و ماست رنگ عمامه توست، میتابی و بدقواره پیژامه توست. آنقدر کریهی که همه میدانند، ترشی گدای کوچک خامه توست. ای بله انفسکم، خیلی خوب. انشالله موفق و مؤید باشید.